داری جایی میری؟ آره. کجا؟ همون خونه ای که از پله هاش پایین اومدم اینجا. میدونی مهتاب، وقتی بیش از حد بهمون احترام بشه کسی مثل من نمیتونه هضمش کنه. یه جا وای میستیم و همشو بالا میاریم. حالا میخوام تمیزش کنم. فقط داری همینو با خودت میبری؟ از همینم خجالت میکشم که نکنه چیزیش مال تو باشه. میتونی چک کنی؟ چیزای ارزشمندی نیستن. ارزشمندون حسمون بود شهیار، عشقمون بود، اعتبارمون بود که یه لکه ننگ همشو نابود کرد. تو خونه‌ای که عشق نباشه هر چیز با ارزشی هم در نهایت ارزون میشه. دلم میخواد یه بار دیگه ازت عذرخواهی کنم، ولی با عذرخواهی چیزی درست نمیشه. طلاقم بده. نه، میدونی وقتی که طلاق بدم حس میکنم هنوز اختیاراتی دارم. نه، کاش میتونستم بگم مردی که لکه ننگ به بار میاره حق دادن طلاقو نداره. تو طلاق غیابی بگیر، خودم حق طلاقو بهت میدم. میتونم برم؟ حتما. خداحافظ. خداحافظ. وایسا. از کارت استعفا میدی؟ نه، تو اخراجم کن. تا اون موقع میام، حسابی هم دل به کار میدم. میخوای برسونمت؟ نه، خودم ماشین گرفتم. بعد از سالها کرایه ماشینمو میدم تا حد خودمو بفهمم. ببخشید، من خیلی اذیتت کردم. نه، منم که خیلی ناراحتت کردم. فکر میکردی هیچ وقت نمیبخشمت؟ میترسیدم نکنه منو نبخشی. خوبه که ما هیچ روحامی نداریم. من فقط تو رو نابود کردم، یا شاید خودمو. تو مهوش رو نابود کردی شهیار احمد، دانیال رو نابود کردی. اینا قبول ندارم. همچین زنی و مرد نابود نمیکنه. جرأتی که برای تخریب زندگی تو وجودشه اونه که نابودش میکنه. بیشتر از چشماش رویاهاشن که نابودش میکنن. اینجور زنا به این نگاه نمیکنن که چی به دست آوردن. اونا به دستاوردهای بقیه نگاه میکنن. اینجور زنا کور میشن. به بهونه کمک به نابینا هر کسی باهاشون همراه میشه و نیازی هم نیست که اون آدم حتما شهیار احمد باشه. بعدش آره، اگه جایی دانیال اختر رو دیدی بهش بگو ازم تشکر کنه. من بودم که بهش گفتم اگه زنی مرد دیگه یا برای خودش داشته باشه شوهرش هیچی نداره.
وایسا. یه روز رفتم مهوش رو دیدم. بهش پول دادم و گفتم میتونم بهت پول بدم، ولی شهیار رو نمیتونم. برای چی اینو گفتم؟ بگو. خودت بگو. نمیدونم، خودمم نمیدونم. تو دلم اومد و گفتم. شاید اما اینطوری هر چقدر شهیار احمدمون مثل تو بی وفا و سنگ دل باشه، باز نگهش میداریم، به کسی نمیدیم. پس قبل از رفتن فکر کن. ریاست رو بهت نمیدم، ولی میتونم برای رفت آمد بهت ماشین بدم. ممکنه ترفی هم داشته باشی، نیازی به یونیفرمم نداری، ولی نمیبخشمت. بعدم یه چیز دیگه، اگه الان میخوای بری باشه برو، ولی یادت باشه صبح توی دادگاه طلاقم و ازت میگیرم و تا شبم اخراجت میکنم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.